در ادامه سمینار مطرح شده ما به مبحث دیگری از انکار هولوکاست و تحریف تاریخ میرسیم و بازنویسی تاریخ که به عنوان یک سلاح سیاسی در 2000 سال پیش، حالا از دوران کاتولیک گرفته تا رومن کاتولیکس تا دوران اسلام گرایان که به دنبال نازل و منزول بودن، به دنبال لازم و ملزوم بودن، به دنبال آن بودن که جایگاه ادیان به اصطلاح توحیدی رو بیان عنوان بکنن. و بعد از جنگ جهانی دوم و آنچه که بر دنیا گذشت، مخصوصا بر یهودیان گذشت، نقطه عطف بود بر اینکه جوامع بین المللی بر این باشند که یک قراردادها و پیمانهایی رو ایجاد بکنن که در آن دوباره فجایع جنگ جهانی اول و دوم که 50 تا 60 میلیون نفر کشته شدند، من جمله در جنگ جهانی دوم 6 میلیون یهودی، 1.5 میلیون کودکان بودند در گروه آدمسازی و اردوگاه‌های کار اجباری، دوباره تکرار نشه. به چه گونه همبستگی که ایجاد کردن بین دولی که متفقین از یک طرف و بلوک شرق و بلوک غرب که به هر کس گروه خودش رو در دست داشته، جبهه خودش و بلوک خودش رو در دست داشته باشه و آن موقع بود وارد جنگ سرد شدیم. ولی در این بین هر آنچه باشد، حالا کمونیست باشه، کاپیتالیست باشه، یهودیان رو از روی توهم زایی همیشه ما میتونیم بیایم و مقصر هر آنچه که هست بدانم. اگر هم لازم باشه خب میتونیم بیایم بگیم که بیایم و بازنویسی تاریخ رو بکنیم، همونطور که ادیان دیگر به دنبال آن بودن، همینطور که دیدیم که عیسی یهودی تبدیل به مسیح شد، ولی مسیحای یهود همانا کوروش بازور باقی مون. از طرف دیگه به دنبال آن بودم که ناجی برای خودشون دست و پا بکنم، پیغمبر اسلام رو آمدند و روی کار آوردند، با وجودی که خود زن او و بانوی او که 20 سال از اون بزرگتر بود، خدیجه، یک یهودی الاصل بود و ورقه و نوفل نیز یهودیانی بودند که تحت تاثیر قرار گرفته بودند که ناجی باید بیاد که یهودیان از این وضعیت 1400 سال پیش که زیر یوغ رومیان بودن، زیر یوغ آنانی بودن که داشتند بر اونها اجحاف می‌ورزیدند باشه. ولی آنچه که در جنگ جهانی دوم گذشت بر همه عیان و بیان هست. چگونه است که ما میتونیم بیایم هولوکاست رو انکار بکنیم و بیایم و حتی به عنوان احمدی نژاد بیایم و روی موشک‌های خودشون بنویسن که از مهده صحنه گیتی باید اسرائیل پاک شود. از این رو بحث و گفتگویی که به دنبال میتونه داشته باشه این مسئله، بحث رو جدیتر میکنه که یعنی که فقط یهودی ستیزی نیست و اسرائیل ستیزی. اگر بیایم جایگزین کنیم به جای یهودی اسرائیل رو، خب به هر حال یک کشور دموکراسی هست در اون 20% عرب اسرائیل هستن، از 18 تا ادیان در این کشور دارن زندگی میکنن، در کنار به سالات آمیز با یکدیگر آزادی دارن، آزادی نیایش دارن، آزادی قلم دارن، بیان دارن و غیره. فقط عرب اسرائیلی 15 تا از 120 تا در کنست پارلمان اسرائیل دارای به هر حال حق رأی هستن و نمایندگان خودشونو در پارلمان اسرائیل داریم. حتی در دوران بنت لاپید و اخوان المسلمین دولت تغییر حدود 54 تا 56 میلیارد شکل که 18 میلیارد دلار بود رو تخصیص داده بودن به آنچه که اجحاف
مثبت خوانده میشه که بتونن کمک رسانی بکنن به یکایی که شهرداریات و یکایی که حدود 44 شهرداری که 880 میلیون شکل که حدود 220 میلیون دلار میشد و در وهله اول رد کردن به اخوان المسلمین که بتونن دولت ائتلافی خودشون ایجاد کنن. برق رو آمدن و باز کردن به تمام 70-80 هزار تا در نگف که اماکن و ساختمان های غیر قانونی که برای خودشون ویلا سازی کرده بودن در صحرای نگف بتونن به اونها برق برسانن با یک زد و بند هایی که در کنست انجام شد در همبستگی ارتجاع سرخ و سیاه با یکدیگر. ولی برمیگردیم به آنچه که گفته میشه بازنویسی تاریخ. بله، بازنویسی تاریخ، برنامه توطئه‌ای که به هر حال یهودیان رو به سندروم استکهلم میان و متهم میکنم. چگونه است که یهودیان میتونن بیان بهره برداری بکنن از هولوکاست با 6 میلیونی که کشته دادن و کشور اسرائیل تأسیس میکنن. ولا اینکه اگر هیتلر نبود کسی میگفتن هرتزل چگونه میدونه. هرتزل قبل از اینکه اصلا هیتلر روی کار بیاد در اواخر قرن 19 به دنبال ایجاد ملیگرایی یهود بود. جنبش صهیونیسم یعنی بازگشت به یهودیت در وهله اول و آلت نویلند و در وهله دوم بازگشت به سرزمین مودی. البته بودن افرادی که میگفتن که بله اگر نشد ما در آرژانتین، نشد در اتیوپی، میتونیم این سرزمین مودی رو ایجاد کنیم برای نجات یهودیان از تیغ بولشویکا و از تیغ فجایع و پوگروم هایی که به اونها می اومد ارهاب میشد و اهانت ها و جهودکشی هایی که در اون موقع داشتیم. ولی بر ریویزیونیست ها و راستگرایان بودن و زیو ژاپونسکی بودن که انتخاب کردن نه، ما سرزمین اسرائیلی با هیچ سرزمین دیگه حاضر نیستیم بیایم و عوض بکنیم. از این رو وقتی که ما برمیگردیم به این کار هولوکاست، فقط مسئله هولوکاست نیست که مطرح شده که 6 میلیون یهودی از بین 60 میلیون کشته شدن به خاطر یهودی بودن خودشون، بلکه بحث ما نقض حقوق بشر هست در 100 سال اخیر. نقض حقوق بشر که ادامه آن با وجود آنچه که لوایحی که تصویب شده بود در سازمان ملل، روانده رو داشتیم، 1001 مسائل دیگر داشتیم، قبیله‌ای که از همدیگه میکشتن. اسد رو داشتیم که 700,000 نفر تا 1 میلیون نفر رو تا حالا از اهل تسنن کشته به نام دموکراسی، به نام این که علوی ها برتری داشته باشن. 30,000 نفر رو ملک حسین رو داشتیم که از پلشتینی ها که میخواستن کودتا بر ضدش کنن اومدن کشتن. فلنگوت رو داشتیم که اومدن 1000 نفر رو در اردوگاه پلشتینی زن و مرد رو آمدن کشتن. یعنی که زدن و کشتن، زور و زر و تصویر و زن ستیزی به هر حال قسمتی از آنچه هستش که ما در امروزه در خاورمیانه میبینیم. ولی برگردیم به آنچه که این کار هولوکاست خوانده شده و تحریف تاریخ و بازنویسی تاریخ به عنوان یک سلاح سیاسی، چه از نظر تاریخی به آنچه که به دنبال آن بودن که بیان روایاتی که به آن تاریخی که درباره هولوکاست نوشته شده، افرادی که نمره روی دستشون هست و 1001 موزه هایی که تشکیل دادن از آنچه که گذشته. اگر ما به گذشته خودمون پی می‌بردیم که قحطی که آمده و بازنویسی شده، بازنویسی تاریخ شده، تاریخ نویسی شده و تاریک نویسی شده که از قحطی که متفقین و استعمار روس و انگلیس بر ما آوردند در جنگ جهانی اول و دوم، اگه می اومدیم 1001 موزه برای این موضوع مثل هولوکاست سنتر می ساختیم و یاد باشه می یهودی ها می ساختیم، می دیدیم تا چند اندازه
از گذشته خود رو فراموش نکرده، یادمان آن رو داریم و از کجا آمده به کجا در مقابل چه کسی به داوری خواهد. از کجا آمده ای دیروز ما هستش، گذشته ما هست، تا چند از گذشته خود بارور هستیم، حال خود رو چگونه میتونیم بیایم بسازیم از رو شادی و شادکامی و آینده نگر باشیم. همینطور که یهودیان با از دست دادن 6 میلیون بازماندگان آمدند و آینده نگر بودند، فکر دیروز رو به کنار گذاشتن و شروع کردن مملکت خود رو بعد از 3 سال دولتمندان اسرائیلی از بنگوریون گرفته تا خایم وایتمن گرفته تا یکایک فیزیکدانان، شیمیدانان از فرویدش گرفته تا اینشتینش که بیان و کشور اسرائیل رو تأسیس بکنم که در اونجا مأوایی باشه برای یهودیان که در کنار یکدیگر باشن که بتونن همدیگر رو بسازند و از فجایعی که در اروپا اتفاق افتاد بیان و never again بگن که دوباره تکرار نخواهد شد. ولی ما ایرانیان آیا از گذشته خودمون یاد گرفتیم؟ از 2 قرن سکوتی که بوده، 1400 سالی که اچاف بر ایران گذاشته، از مغول‌ها، از یکایک دشمنان ایران و یهود که در کنار در یک جبهه با هم دیگه جنگیدن، در پیوند 2 ملت با یکدیگر از دوران هخامنشی 2700 سال بگذریم و تا آشور و کلده و بابل گرفته تا یونان و روم و تازیان که در مقابل آنان یک تنه با یکدیگر همرز بودن. ولی آنچه که ادعای پلسطینی ها که ادعا میکنن که بدون هولوکاست شرایط سیاسی موجب تشکیل کشور اسرائیل پس از جنگ نمیشد و تحقق نمیافت، ما برمیگردیم به سرزمین مودی 3300 ساله، برمیگردیم به تاریخ 1000 سالی که در این مرز و بوم داشتن. 2000 سال درسته آمدن به تبعید رفتن و نام یهودا و سامره و پادشاهی داوود، پادشاهی معبد سلیمانی، آن رو از نام مملکت و حاکمیت و حکومت اسرائیل و یهودا تبدیلش کردن به پلسطین و پلسطینی ها بودند که آمدند در دوران دیویژن و وقتی که آمدن تقسیم کردن اراضی رو با ملیگرایی یهود و ملیگرایی عرب که از این طریق بتونن حجاز برای حجاز باشه، یهودا برای یهودیان باشه، که 2 ور رود اردن رو حاضر شدن به 600,000 تا یهودی که آمده بودن کوچ کرده بودن، کوچ اجباری به سرزمین موعود خودشون رو بتونن اون رو بسازن با آبادانی مرد، آزادی و آبادانی. دیدیم که به چگونه انجامید که آخر بیانیه بالفور 1917 رو آمد استعمار و کلونیالیسم بریتانیا برهم زد و همینطور آمد برهم زد آنچه که در سایکس پیکوت تقسیم بندی که شده بودند و به حساب یهودیان که یهودی و سامره از دوران 3300 سال پیش که اسباط 12گانه که ما سبت منشه و همینطور گاد و روون رو در اردن هاشمی داشتیم، اون قسمت رو بیان به اردن هاشمی میدن و یک کشور تصنعی در اونجا ایجاد کنن، در کنار عراق تصنعی، سوریه تصنعی و پلسطینی ها هم بیان و شروع بکنن. 1964 گفتن که اگر فلسطینی بوده که آدریانوس نام اون رو گذاشته، خب با وجودی که در قرآن نیامده، با وجودی که برها بیت المقدس در قرآن کریم آمده، همون رو به یک میگداش و معبد سلیمانی، ولی اینو باید در نظر داشته باشیم اورشلیم در قرآن نیامده. پس قرآن کریم هستش که به رسمیت حتی میشناسه گرد آمدن یهودیان رو در اورشلیم و حاکمیت یهود رو در این سرزمین. و چه شد که به این گونه در 1964 روی کار آمدن جمال عبدالناصر و اینی که روایت
فلسطین رو بیان به عنوان پلشتینی ها بتونن ایجاد بکنن. حالا ما با دنبال کاوشگری میریم، به دوره باستانشناسی میریم سکه های از دوران پادشاهی پلشتینی ما یاد میکنیم. پلشتینی رو میگن که بله ببین رو نوشته به عربی نوشته فلسطین. خب اگر اینطور باشه بن گوریون و گلدامیر میگم من فلسطینی هستم، برای اینکه در دوران بریتانیا کبیر آمده بانک فلسطین، ولی برمیگرده به آدریانوس وقتی که اینجا تمام این اراضی با خاک یکسان شده بود و حتی برای خودش نیز آذوقه‌ای نداشت. همطور که لیبی رو وقتی اومدن اعراب اومدن تسخیر کردن، نصف آذوقه بیزانتیان رو میداد، ولی با باج و باجگیری و گروگانگیری و آدم کشی آنها برای این ساختن که نیان و از دوباره زراعت نکنن، کشاورزی نکنن و پول باج به راهزنها نیان بدن که به نام خودشون به دنبال آن بودن که در این مرز و بوم نیز با تمام خرابی هایی که ایجاد کرده بودن، جنگ های صلیبیون 10 جنگ صلیبی و در مقابل اسلامی در مقابل صلیبیون جنگیده بودن که یهودیان هنوز قبلگاه خودشون که اورشلیم بود 3300 سال فراموش نکرده بودن و مأوای خودشون و جنبش خودشون و باورهای خودشون و نیایش خودشون رو بازگردن و این سرزمین رو دوباره بسازن. ولی وقتی که این سرزمین در اختیار اسلامیون و صلیبیون چه کار کردن؟ اومدن مساجد ساختن، اومدن و صومعه خودشون رو ساختن، ولی نیومدن آبادش کنن، بلکه میدونستن مال خودشون نیست، میدونستن جزوی شامات هستش که فردا نام سوریه رو یافت میکنه. با وجودی که ممکنه مکه و مدینه بگیم که شهر سومی بوده از نظر قدوسیت، به آن قداست بخشیدن، ولی قداست که شما نمیتونید بیاد گنبد طلایی بر روی آنچه که یهودیان معبد سلیمانی داشتن که پاره های سنگ صخره 150 تنی رو بنا ساختن با گنبد طلایی که بر روی معبد سلیمانی بسازید و بیایید بگید که این اذان ماست و آنچه که معراج سما پیغمبر اسلام که همبستر بوده با کودک عایشه، بیا بگی که بله من به معراج سما رفتم و در اونجا بر روی براق اسب بالدار که سیمایی از زن داشت رفتم به خواب رفتم و دوباره بیدار شدم و آن باشه که آنچه که در مکه مسجد الاقصی رو خوانده شده بیان و در اورشلیم اون رو از نظر روایاتی بتونن بپیشونن در مقابله با آنچه که اجازه حج به آنها نمیدادن به مکه و مدینه برند. پاسخ به این پرسش ها رو در برنامه ها و قسمت های برنامه تلویزیونی آینده نیز ما دنبال خواهیم کرد. از این رو بحث و گفتگوی انکار هولوکاست انکار یهودیت است، انکار حاکمیت یهودیت است، حاکمیت در یهودا و سامره و اینی که یهودیان بتونن برگردن به سرزمین موعود خودشون، با وجود در قرآن کریم در تورات مقدس آمده، ولی آنچه که 79 کشور اسلامی عربی میتونن داشته باشن و گاز و پتروشیمی و نمیدونم کوه طلا و کوه مس و لیتینیوم داشته باشن، ولی وقتی که به یهودیان میرسه نه، حاکمیت اونها رو ما براساس نمیتونیم بیایم بشناسیم. چرا؟ همینطوری نمیخوایم بشناسیم و ارتباط بین پیچش تاریخی و ضد صهیونیسم بودن و یهودی ستیزی رو در چه ما میتونیم ببینیم مگر نه وابستگی گیرینه یهودیان به سرزمین اسرائیل به مبنای اساسی مفهومی صهیونیسم که به آن تورات مقدس هستش. اگر از شما بپرسن که واسه چی اصلا شما به سرزمین موعود خودتون میگیم، همینطور که بن گوریون اومده بود از دولتمندان بزرگ یهود وقتی که آمریکا از اون پرسیده بودن حالا چه اینی داره شما برگردیم به سرزمین موعودی خودتون میگه و از شما که میپرسن اصل و نسب شما آمریکایی از کجا آمده، شما میگید که می فلاور در اصل بوتی بوده
و کشتی بوده که اولین مهاجرین، حالا تایتانیک مسئله علاهده خودشو داره، که به آمریکا آمده بودن و آمریکا رو آمدن تأسیس کردن، آبادش کردن، با سرخپوستان جنگیدن. جنگی بود که بردگان رو آزاد کنن با شمال و جنوب، ابراهام لینکلن، جفرسون و اینی که اومدن بر روی بیانیه کوروش بزرگ، گزنتفون اومدن و قانون اساسی خودشون و قانون مداری خودشون بر طبق بایبل آمدن بنا ساختن. حتی در دانشگاه میخواستن که عبری اونجا تدریس بکنن، برای که میخواستن دور از آنچه که کاتولیک بود، آنچه که جنگ های پروتستان و کاتولیک بود، بدور از آن باشن و یک زندگانی دیگری داشته باشن، جلوی دین از سیاست باشه، یعنی separation of the church and the politics and state. از این جهت وقتی که ما برمیگردیم به مفهوم صهیونیسم، برمیگردیم به مفهوم آنچه که بنگوریان اومده گفته به آمریکایی‌ها، آیا شما به یاد دارین آنچه چه میپیچیدن میفرایر وقتی که وارد ارض موعودی خودتون که آمریکا باشه شدن، گفتن خود چی بوده چی نبوده ما از کجا بدونیم؟ میگن ولی یهودیان میدونن بر طبق کتاب مقدس که چه میپوشیدن. نان فطیر رو داشتن، 3300 سال پیش از مصر بیرون اومدن و هر سال میگوین به شنابا بیروشانیم، هر سال میگوین سال آینده در اورشلیم رو حاکمیت و استقلال خودمون رو و سیادت ملی خودمون رو جشن خواهیم گرفت. حتی 2000 سال بدور بودن، با وجود اینکه بدورن کتابت خود شما فراموش نکرده، اندیشه و تولید اندیشه خودشون فراموش نکردن و توراتی که ما بعد از 3300 سال ما داریم میبینیم که سینه به سینه از پدر به فرزند، مادر به دختر رسیده، راو به تلمید رسیده، میبینیم هیچ گونه درون نیومده و حد حرمتی انجام نشده و هیچ گونه بازنویسی انجام نشده. البته بودند افرادی که آمدن و به زبان عبری قدیمی، عبری عتیق آمدن، کارایی ها خواستن اونها دخل و تصرف ایجاد بکنن، ولی میبینیم که بعد از حتی 2000 سال در تبعید بودن، یهودیان تونستن کتابت خودشون، تورات خودشون رو، اسفار پنجگانه خودشون به خاطر قدوسیت این کتاب داشت، سینه به سینه و افراد یک سال بیان بشینن با طهارت حرف پشت حرف بیان بنویسن و قدوسیت این کتاب رو که بدون نقطه نیز نوشته شده و سینه به سینه رد میشه چگونه اون باید خوانده بشه که تفاسیر دیگری از اون نداشته باشن رو بیان و تولید بکنن و مهد تاریخ بشری 10 فرمان باشه و اونچه که در کتب مقدس آمد که زیربنای اسلام و زیربنای برها آیین عیسوی رو در برداشته. هر چقدر ما بیایم و انکار بکنیم، این کار فقط هاراکاست نیست، این کار از یهودیت و حاکمیت یهودیت بازگشت آنان به سرزمین موعودی خودشون هست که سیادت ملی خودشون رو باز آفرینی بکنن، همینطور که 79 کشور اسلامی عربی تصنعی آمدن و ایجاد شدن، هر کنون به نامهای دیگر. یهودیان نیز میتونن حق مسلم خود بدارن که بتونن به سیاست ملی خودشون بازگردن و زندگانی خودشون در سرزمین مدیر شدن با تمام عملیات، با تمام این کارهای هولوکاست، با تمام این کارهای یهودیت، با حاکمیت آنان به این سرزمین، ولی ام اسرائیل خی. در ادامه ما میبینیم تا چند دیزه بر حال که با نادیده گرفتن فصولی از تاریخ ما نمیتونیم بگیم تاریخ نگاری بکنیم. همینطور که داستان سیونیسم رو میخواین از 1880 شروع کنیم با حرص مهاجرت یهودیان اروپایی. فراموش نمی کنیم که یهودیان شرقی در اینجا در این معوا گزیده بودند. حتی یهودیان اروپایی که از اسپانیا آمدن و رانده شدن نیست، حالا به گفته به کاشان، به گفته به امپراتوری عثمانی اومدن و تکستیل
و آمدند و اصلا چاپ رو، صنعت چاپ رو به پیش بردم. همینطور که تاریخ یهودیان رو ما نمیتونیم در ایران بیایم نادیده بگیریم که از موسی حیمش گرفته تا دیکشنری و فرهنگنامه هایی که آمدن نوشتن، از حبیب لوی گرفته تا یکایک که آنان بیزنسمن هایی که به خارج از کشور هستن، به اسرائیل حتی نرفتن که مهاجرت بکنن که اسرائیل رو بیان بسازن، برگشتن به ایران، موطن دوم خودشون که در اونجا مستقل بودن 2700 سال که ایران رو بیان و بسازن. از آلومینیوم گرفته تا ساختمان فلاسکو القانون، از مرکز الماس راماتکان گرفته القانون ساخت تا آنچه که به دنبال آن بودن که پیوند رو به مستحکم‌تر کنم، آنچه که فناوری کشاورزی و آبیاری بود که در دوران میر ازی به عنوان کنسول اسرائیل به پیش رفت تا اینکه امروزه نیز با وجود تمام مسائل یهودیان اروپایی و بازماندگان همانا بازماندگان هولوکاست هستند که به عنوان دولت مردان باقی موندن، در صدر اسرائیل قرار گرفتم. هرچند که به دور باشه یا نزدیک باشه، آنچه که بگویند چرا یهودیان شرقی به اون مقام عالی نرسیدن، ما تا الان یک نخست وزیر یهودی شرقی نداشتن از کشور اسلامی و عربی، میشه گفته آنچه که اسرائیل رو میتونه بیاد و منسجم بکنه و یک میشه گفتش یک کنسنسوس هستش که در کنار اجماعی میتونه ایجاد بکنه، هولوکاست هستش. و اینی که بازماندگان هولوکاست که فرزندان اونها هستن، با وجود که روی دستشون نمره ممکنه باشه، فرزندان اونها هستن که دولت مردان اسرائیل تشکیل میدن، افرادی که در جبهه اول میجنگند و آنان هستند که در حال حاضر دارن اسرائیل رو از نظر اقتصاد و ارتش و نیروی هوایی و غیره اینها در صدر آنان در کنار برادران خودشان از کشورهای اسلامی اومدن دارن میسازن. چرا که ممکنه یهودیان شرقی آمدن از کشورهای اسلامی عربی هنوز آن خودکمبینی خودشون رو داشته باشن، ولی آنانی که بر پوست و ناخون و گوشت خودشون و استخوان خودشون اون هولوکاست رو آمدن احساس کردن، به هیچ گونه نخواهند گذاشت که حاکمیت اسرائیل و ملیت اسرائیل بیاد و تهدید بشه. حالا چه افرادی باشن که به دنبال فناوری‌های هسته‌ای باشن که اسرائیل بخوان نابود کنند، حالا چه پهپادهای انتحاری حزب الله باشه یا آنچه که ساختن بمب اتم باشه، never again رو همه با یکدیگر میگویند، برای اینکه اسرائیل و تمام یهود در سراسر دنیا هر جایی که باشند با هم همتا هستند، همگن هستند و برای آزادی میهن خودشون حتی بعد از 3 سال بعد از جنگ جهانی دوم حاضر شدن بیان با یکدیگر دست پیمان برادری بدن، بیان بسازن. آنچه که ما آرزو داریم زندگی آزادی مرد و آبادی رو که به دنبال داشته باشه، باید یکایک ایرانیان، همینطوری گفته شد جناب خدابخشیان، یه چه مسئله خیلی مهمه، تا وقتی که جمهوری اسلامی اپوزیسیون خارج از کشور برملا نشود، ما نمیتونیم دوباره مملکت خودمون رو از قید و بند اسلام زدگی و توهم بیایم آزاد. در ادامه در حال آنچه که از دیدگاه اعراب که 100 سال پیش پذیرای یهودیان بودن که آمدن در اینجا و سکنا گزیدن، که برگشتن به اورشلیم، برگشتن به یکایک شهرهایی که هبرون و غیره رو که آمدن که راخیل و مقابری که بود و اینها رو اومدن بسازن، ما یک تضادی رو یافتیم بین یهودیان اروپایی که به اینجا آمده بودن، مهاجرت کرده بودن، تضادی که از لحاظ آداب و رسوم خارجی
و فرنگی خودشون با پشتیبانی دولی که به دنبال تمپلرها و غیره اینها که به دنبال آبادانشینی بودن، به دنبال این بودن که اسرائیل رو آباد کنن، مدد رسانی بکنن، ولی یک کشوری بود لایمزرع و چیزی نبود، خاک بود و صحرا بود و غیره اینها. ولی یهودیان بودن دست به دست یکدیگر موفق شدن بیان و دوباره اینجا رو آبادش کنن و تبدیلش بکنن به یک سرزمینی که در اون میشه زندگانی کرد. آمدن ساختن و یهودیانی که از کشورهای اسلامی نیز آمدن، از مراکش گرفت و ایران، از عراق گرفت و کشورهای عربی دیگه که با تاسیس اسرائیل اونها رو اخراج کردن، تبدیل کردن با 2 تا چمدون از کشور خارج شدن، بدون پول تمام دارایی اونها رو مصادره کردند، بتونن بیان در قبال استعمار روس و انگلیس بیستن و مشت محکمی باشه در دهان یاوه‌گویان که بتونن بیانگری باشه از ضدیت با کلونیالیسم، که بتونن بیان بسازن و یادآور انکار مواردی که وجود داشت که قطعا یادآور انکار هولوکاست میتونه باشه رو به کنار بزنن. حالا چه یاسر عرفات باشه که به عنوان رهبر پلسطینی شک داشت که مواد یهودی رو در اورشلیم اصلا وجود داشته. مثلا خود پروفسور موریس در 2002 این مسئله مطرح کنی و در سال 2018 محمود عباس رئیس تشکیلات خودگردان پلسطینی نیز ادعا کرد یهودیان اشکنازی اصلا از نوادگان اقوام ترک هستند به نام خزری ها که به یهودیت گرویدن و در واقع به اسرائیل ارتباط ندارند. آنچه که کرشنر در 2018 آمده در این ارتباط آمده گفته، ولی یهودیان رو ثابت میکنه حتی خزری نیز باشن، اشکنازیان نیز خزری نیز باشن، از شمال ایران همه مثل بحر خزر، ولی که 210 سال پادشاهی رو داشتن و به یهودیت گرویدن. با وجود این حالات ما میتونیم بیایم بگیم که یهودی که به یهودیت گرویده از اونکلوس باشه تا از نوادگان تیتوس باشه که معبد سلیمانیا در بار دوم خراب کردن، تا افرادی باشه که مفسران یهود اشمایا و افتالیون باشه و حتی ربی عکیبا. از این رو آنچه که اهمیت داره برای این هستش که چگونه همچین افرادی که به یهودیت نیز گرویدن که 210 سال پادشاهی خزر و اکوزاریم رو داشتن، یک صدا هم صدا با یکدیگر به دنبال بازسازی این مملکت هستند. حالا بگیم مصادره به مسنود، های بگیم که یهودیتی هستش که ممکنه در کشورهای شرقی نبوده، میان روی، میان عربی و غیره اینها. بله، آنانی بودن که یهودیانی که از اروپای شرقی اومدن، کمتر از اروپای غربی و کشورهای اسلامی که اومدن اینجا رو دوباره بسازن، که از فجایعی که رخ داده بود جلوگیری کنن، never again رو بیان با سیادت ملی خودشون و ملیگرای خود یهود و جدای دین از سیاست بتونن در شهر خودشون و کشور خودشون که در اون مأوایی میتونه باشه برای آزادی اندیشه قلم و نیایش دیگر کیشان و دیگر اندیشانی مثل مسلمین و 18 ادیان دیگری که در اینجا هستن در کنار یکدیگر بتونن همزیستی مصالحات آمیز